نهاد بین‌المللی از فشار بالای آزادی‌های مذهبی شهروندان تاجیکستان در سال‌های اخیر انتقاد می‌کنند. یکی از اندیشه‌هاشون این است که بعد بسته شدن حزب نهضت اسلامی در نتیجه به جای اسلام معتدل زمینه‌های تندروی مذهبی در کشور مثلا فراهم می‌آورد و پیامدهای آن برای تاجیکستان فاجعه بار است. نظر شما چی است؟ بستن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان این در مقام وکالت‌دار به کارهای دین داخل نمی‌شود. این با خلاصه مقامات‌های داخلدار پیوسته در حالت صادر کردن جنایت‌ها، چون که شما خوب آگاه هستید، یعنی فعالیت آنها در قلمرو جمهوری با قرار سود عالی جمهوری تاجیکستان بسته شدند. البته بعد از بسته شدن یعنی ما پیروان اونها با جوابگری جنایی یعنی کشیدن امروز ها یعنی که پرونده جنایی اونها مثلا در سود عالی جمهوری تاجیکستان یعنی که ادامه داره. چی خیلی شد که برخی امام خطیبانی که کمیته دین تصدیق کرده بود با عضویت سازمان‌های ممنوع مثل اخوان المسلمین متهم شدند؟ در این باره رسانه‌ها هم زیاد نوشتند. اکثریت آنها گرچند که خادم دینی نباشد، یک دو نفر آنها خادم دینی بودند، که پیش از آنی که ما آنها را با وظیفه کردیم با مقامات‌های داخلدار هماهنگ ساخته بودیم و یک قسمی آنها پیش از آنی که ما فعالیت آنها را وایکنی با مقامات کردیم خلاصه منفی گرفتیم و از وظیفه خود کردیم برکنار کردیم. در مجموع 14 نفر. در مجموع 14 نفر است که مثلا میگیم امروز پرونده هم برام کنیم ماموری و هم مثلا جنایی آغاز کرده شده است. امروز مقامات این سری مسئله کار برده شده. از روی کمیسیون شما در مسجدها از روی کدام معیار معین میکند که طرز نمازگذاری شخص خلاف به معیارهای مذهبی حنفی است؟ کار این کمیسیون از روی کدام قانون تنظیم می شود یا آیا واقعا چنین یک کمیسیون هست؟ فعالیت همه اعتقادی همه شهروندان آزاد گذاشته. کسی که خواهد به کدام دین پیروی میکنه یا که پیروی نمیکنه یا همراه دیگران یا که طریق انفرادی یعنی همون مذهب رو اختیار میکنه. لیکن در عبادت کردن دست در جامعه اعضای هیئت مؤسسان نظامنامه خود را تهیه کردند که پیروی به کدام مذهب بودنشان در آن قید کردند. کلا اکثریتی که ما پیروان در جمهوری پیروان مذهب حنفی هستیم، یعنی مردم یعنی نمازگزاران و اون هیئت مؤسسان درج کردند که ما پیروی مذهب حنفی میباشیم و در همون مشروعی که در نظامنامه‌شان درج کرده است که ما پیروان مذهب حنفی میباشیم، اونها به طریق حنفی نماز خود را میگذارند و کمیسی‌های عادات در مسجدها یعنی تأسیس داده شده است که روند یعنی اخلاق و یعنی نظام خود مسجدها را نظارت می‌برند.